برو بلی خود چیزا ما ایشی بگر پلاستیک هم من یخشه کامل بای مهربانی میگم دبای کچرای لگیده اون دو لبام لگیده این پس پوستم هستم اما هر چیز که مخیم برای کرم انمر جمع کرده واپس زمینه تیم کچرا بینیم نه که بله خبره بله مرده بینیم کم بیش کاکایی نگوزار رفته بزر خب بسم الله الرحمن الرحیم از طرف ابو تراب اوپن اسکاوت سکسفای مهم گرفته بود امروز دیگه جاری ساری است این تغمه دیگه منی قبرستان دیگه زیادتر دیگه ده هر لبا دیگه خالی کشته بزن دیگه بس مسئله دیگه جوانا کم همت کردن دیگه امروز صفایی کرده این تقریبا بچه دیگه پورا منی پورا قبرستان پیدا شدن دیگه استی در آن صفایی کرده این استی سلام علیکم کاکای خوبین بخیر جانشون جوره این تو میتون بسیار بده دیگه هر قسمی جمادن دیگه جوز موز پاپڑ ماپڑ کیک میگم پوشایش دیگه تمام همینش برتا